نرجس خانم چقدر برف سرش ما یه دوهیمه و چی بجام بریم این نرجس خانم داره چی کن شده کو نرجس خانم کو یعنی چه نرجس خانم کو یا خدا نرجس خانم وای چقدر برفه یا خدا نرجس خانم چوبه پلاستیک سوری آتیششن خاموش رو بیه نرجس خانم نرجس خانم باید چی کنیم نرجس خانم آتیششن خاموش رو بیه نرجس خانم یا خدا یا خدا الان باید چی کار کنم نرجس خانم یخته اوه چقدر برف زیر سرش نرجس خانم پر هیزمی چی باید جور کنم برم نرجس خانم ای خدا نرجس خانم اوه دستش چه سرده خدایا نرجس خانم چقدر برف زیر سرش با یه دوهیمه و چی بجورم با آتیش روشن کنی اما جا برفه هیزم چه برفی زنه بله سرش ره گم هوا سد بو هوا توفانیه نرجس خانم چقدر برفه چیکار کنیم و زنگ بزنم امداد و زنگ بزنم امداد الو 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 امداد نجات لالمر آقا خسته نبود این یه خانمی زیر برف زیر آواره تو رو خدا بیاین و دادش برسین آقا زیبیه بله بله آقا تو رو خدا زیبیه هیچ امکاناتی نارم هیچ چیز جرمایشی نارم من الان سعی کنم یه دو هیزون جمع کنم فقط زیبیه تو رو خدا کلا زیر برفه باشه منتظرم دست شما درنم نرجس خانم نرجس خانم طاقت بیا زنگ زدم امداد نرجس خانم نرجس خانم زنگ زدم امداد دو هیزم جمع کنم وای برف شدیدتر که هیزم کرو بجورم کمک اشکنی کمک کنه تو بخوای امداد بیا یا خدا هیزم نیست خو نرجس خانم
هیچی نارم که روشن کنم آتیش ویزمون رو نه. آی آخ امدادی هیچی در نرجس خانم آتیش نرجس خانم آتیش نوری فنده نوری نرجس خانم فنده کم ناردم وای خدا یا خدا کمکمون کن وای سی دیوار جلش خراب हो بیه اینش خراب हो بی نرجس خانم آتیش هیچی ناره آتیشم برف خاموش شد کلوشن خراب हो بیه الان رومه سیره برش خدا یا خدا برن هیزون جمع کنم کمک شکمنی کمک کنه اشکون توفان مراقب بود گوش نیگر این همه زول در حق خانم اوی آخ نرجس خانم نرجس خانم سرد یخ برفله بود نرجس خانم نرجس خانم او یخ کلا منجمد و بی کلشن خراب و بی کلا دیو سیرو پلاستیک هم رو چقدر برف یه امداد کو سنوم جاده بعد سینی تری بیا نرجس خانم نرجس خانم یا خدا امداد بیا الله یا نه 9 دقیقه یا خدا چی کنی نرجس خانم نرجس خانم چیش تکون نخوره نرجس خانم نرجس خانم نرجس خانم چی حرکتی انجام نیه نرجس خانم وای یا خدا سنگ زیم سرش دونی وای سنگ زیم سرش دون نفسی کشیانه وای یخه یخ فنده که یه با آتیش یه چی با خم نارد امداد امداد نجات کجای نرجس خانم همه چی شخیصه نرجس خانم باوش ریدونی بیوشو بی هرچی تلاش کرده تشر روشن کنه نترس نرجس خانم من فنده کشی تیره بسنی خیس کلن یخ نرجس خانم باید دو هیزم بیارم تا این بیا امداد نجات سیشکنی
یا خدا. زنجلم زیر برف. کل همه جا مسدوده. نرجس خانم امداد نجات نومه بیا. خدا. نرجس خانم یا خدا پای امداد نجات کورنه. نرجس خانم سلام سلام خسته نباش. اوه چی شده یا خدا. خانم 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 چرا بیوشه؟ خانم یخزه. جرمش کنه. آقا امداد و نجات چرا دیر اومدین؟ من چی بگم؟ ماشینمون مونده بود اونجا. ماشینمون اونجا مونده بود نتونستیم بیایم.
کل اون جاده بسته است. ما به زور اومدم تا اینجا. کل وسیله‌ای که تونستم بیارم اینا. ببین چه بلایی سر منه. خانم من به زور اومدم اینجا آقای افراطی. چی شما داری میگی؟ جاده بسته بود. روشنش شما خیسه خیلی بدجوره. خانم پس میکشه دیم برف رو بالا نمیگه. بیا نبیگه خانم بابا زیر پاشو خوش کنم. خانم خانم خوبی؟ سک بلنش حالت خوبه؟ بله خانم چه اتفاق افتاد خانم؟ چرا اینجوری؟ اینجا چی کار میکنی؟ خانم اومدی اینجا برای چی؟ آقای اپراتور همونو بگی چرا اومدی اینجا؟ بگی بگم خانم چی شده؟ اومدی اینجا برای چی؟ اینجا اصلا چی کار میکنی تو این طوفان؟ سنگ خورد تو سره؟ خدا تو جنس چه کنم؟
چیزی نیست خانم، چیزی نیست خانم. خانم اگه یه آقا زنگ نمیزد همینجا دیگه تموم بودی. اینجا اینجوری که نمیشه، با این طوفانا که با این پلاستیک نمیشه اینجا مون. بیا من دمنوش آوردم براتون. من دیگه ماشین اونجا مونده نتونستم. بیا بیا خانم بخور اینو. بگیر اینو. بخورید بخورید. میبرم بگیرید. من هیزم براتون بیارم. بخورید غذا بخورید غذا بخورید تا جون بگیرید. مگه آتیش نداشتیم؟ بخورید اینو بخورید جون بگیرید. بخورید بخورید خانم این ویتامینه بخورید. بگیرید اینو. بخورید بیسکوت. دستات جمع کن آتیش هست. خانم ما به زور با ماشین اومدیم اینجا. شما اینا کنی پاتو. الان دیگه گرمتون میشه نگران نباش. خانم الان باید برین دکتر. الان ما چجوری شما رو ببرین دکتر تو این طوفان؟ برف وجود کنم. آرش میگم من وظیفمه. این دمنوشو بخورین گرمتون بشه. بخورین گرمتون شه. بفهم با این بخورین گرمتون شه. بعد تو مقاومتش بره بالا. این کفشاتون هم کنید.
چیه اومدین اینجا برای چی؟ این چی آخه؟ چجوری اینجا موندین شما؟ خانم من با این پلاستیک رو بکشم این بر که لااقل دیگه بیشتر از این برف نباره بود. اپراتور اینه اینجا داشته باش دست دیگه خونه دیگه دست دیگه لیش بیکشت. بهتر شده خانم؟ من دیگه باید برم. بازم آدم دیگه هست. خب من این کیسه رو میبرم. خب اینا رو خواهشن آره بگیم بیان تحویل مرکز بدن. خب من باید برم ماشین پایین مأموریت دارم. مراقب خودتون باشین دیگه. اینجا نمون. اینجا چی واسه خب ما من کاری نداریم. خداحافظ اپراتور. خداحافظ. خواهشی کنم وظیفه‌ام بی الله باشه. من نگران من نباشه. شما چه اتفاقی واسه نرجس خانم؟ دوستان زیبی مستره؟ تو من آدینو بندازین یه جای برف یخ زده. آدینو بکش بمونش. بگوشونش. برو. اینا. بکش.
اوه من بهتون گفتم که طوفان امشب او طوفان باد اومده. حواست بود. Hadi sana. İri falan ağrıyor. Bu tabrayım. Seko iri falan ağrıyor. Bu piyan ya eziyet ettikin. Tabrayım henti hamu in. İver şam ریخته. Nerede sana? یه با گله نگاه کوری که با جت تکون نخورده. هنوزم داره برف میزنه نمیره بمونی خطرناکه. خب نرجس خانم میرم جت شد سیاران سید خواه فقط خواهشن این آتیش اصلا نر خاموش نبود هیزم داخلی هم هست خواه تا ما برم هم چه بیارم سید هم غذا خوراکی زیاد گردم چه سرده نبود فکر کنم برف دیگه ضعیف شده طوفانش دوشویی بی که الان نشون داد برام چند بیام فقط این وسیله لم نرم به تا هوا چه خوبی بعد خون بره میدمش باشه نه مرکز هلال احمر دیدم شو بله مراقب باش فقط نذار آتیش خاموش نشه نخوابی خوابتون نبره خب کنار دیوارا هم وای نسی دیوارا نه کلا خراب شده اینا دیگه من جت میارم غذا هم میارم براتون اینا رو دیگه جت باید بزنی چه سفت شه محکم شه خراب نشه خب حواست باشه من میرم و میام خب خدا غذا و چی اینا رو هم بخور هر چی میتونی چای دمنوش هم بخور اینا تا گرمه چه تا من برم و بیام خب اگه دیدی طوفان شدیدتر شد زنگ بزن تا من بیام خب گوشه خوب پیشته مراقب باش خب نذار آتیش خاموش نشه منم فنده چیزی ندارم بهت بدم با خدا تا گرم کن مراقب خب باشه خدا من غذا رو چی براشون بیارم